هرچه از سیم خاردار میخوای رد بشی، اول باید از سیم خاردار نفست عبور کنی. وقتی گرفتار خودمون هستیم نمیتونیم کاری انجام بدیم. اینو اونا به ما یاد دادن، اینو اون جوان 20 ساله 25 ساله رزمنده به ما تعلیم داد. دل شکسته عاشق برای پرواز نیازی به بال ندارد. ما تا آخرین قطره خون خودمان نیستیم، شما هم باید بایستید. نه آقا میتونی تو کار نیست. سنگر حفظ کن، سنگر حفظ کن. یه دستشو محکم گرفتم، گفتم باید به من بگی راهکار این قضیه چیه، این قضیه شهادت. اینو به من بگو، چرا من شهید نمیشم؟ یه نگاهی به من کرد، گفت راهکارش اشکه. اشک. का सबात हो, ज़ीस्त की निजात हो, कौम की हयात हो। ऐ शहीदो तुम वफा की कायनात हो।